روز به عمو جون همه چیزو میگم. بعداً با عواقبش کنار میام. مامان، من دارم میرم خونه عمو جون. خونه عمو جان؟ برای چی؟ باید درباره یه موضوع مهم باهاشون حرف بزنم. درباره چه چیزی؟ مامان، فقط میخوام به عمو جون بگم. صنم آخه چی شده؟ چی رو از من پنهون میکنی؟ نگران نباشین، چیز خاصی نیست، بعداً بهتون میگم. صنم دخترم، یه وقت حرفی نزنی که قلب عمو جانت بشکنه. نگران نباشید، من جایگاه خودم رو میدونم و میدونم باید چی بگم.